سلام من اومدم. خوش اومدید بچه‌ها به این ویدیو. تو این ویدیو قراره قاتل این تلویزیون CRT باشیم. توش موزه ماما موز. پس بدون معطلی بریم که بهتر کنیم. اینجا بگیرم خیلی بهتره. جایی دارم. ماشینا پوشانی چاره نمی‌کنه. نزدیکترش باش. عجب آدم نفهمی. اوه کمرم بود شکر. شطور شد. حاجی هیچی توش نداشت، کیک بود. چیزی توش نداشت. شیشه‌اش چه کلفته. لامپشو میخواستم توش خرابش کردم. بچه‌ها هیچی توش نداشت، کیک بود. او واقعا فکر کنم چیز توش باشه. این تلویزیونه شیشش خاصی شده. من فکر کنم چیز داخلش باشه ولی هیچی نداشت، حتی بخار سرب هیچی نداشت. موفق باش. هم تکلیف تو زندگی با خودت مشخص.